شعر هم فرزند شاعر است، اما هیچ شاعر مثل مادر اینقدر بیدار نیست. در سر گهواره شعرش چنین افکار نیست. هست هر یک شعر شاعر قطره از خون دل، همچنان مادر، ولی او را دل خود بار نیست. انسان همیشه تشنه است، تشنه نوازش های مادر، تشنه مهربانی های مادر، نصیحت های مادر. و خوشا که تشنگی همون ناشکستنی است. خوش به آن کام که با نام مادر شیرین شده است و از نصیحت و نوازش و مهربانی های مادر نصیبی کرده است. ایا مادر، به یادم آمده این دم، به یادت نبضهایم شور و طغیان کرد. دریغ گفتم زی عمری رفتنی تو، درون سینه قلبم شور و عصیان کرد. ایا مادر، به یادم آمده این دم، گذشته روزگار تو به یاد آمد. چه رنجهایی که بهر من کشیدی تو، تمام جسم و جانی من به داد آمد. ایا مادر، به یادم آمده این دم، به درگاه خدا من التجا کردم که ای الله پاک من اجابت کن دعایم، که سرو قامت مادر نگردد خم، که چشم آبی او نبیند آب نگردد نم. هر حرف مادر برایم فلسفه است و یک جهان معنی. بار مادر گل قاقو به دست من تفلک داد و من پرسیدم که این چه گلی است؟ گل قاقو جوابم داد مادر. با خوشحالی و تحیر ندا کردم چه زیباست. مادر مرا با آغوش گرفت و گفت هر کی گل قاقو را در اول بهار به دست گرفت تا آخر عمر بهار می گردد، روی خزان را نمی بیند. از همان وقت تا امروز با گفته های مادر مهرپرورم باور می کنم. احساس کودکی هم دوباره بیدار می شود. کودکوار شادی و بازی می کنم. تا امروز برایم حرف مادر، گفته های مادر به مثل دعای سر جانماز است. هر زمان که گرفتار مشکلات زندگی می گردم، یاد مادر، یاد گل قاقوی مادر می کنم. خیالاً می بینم که مادر با دستان سفید نازکش به سوی من گل قاقو را دراز می کند. امروز این ارمغان مرا نیرو می بخشد، چون من از کودکی این ارمغان مادر را در عمق دل و روحم جا کردم. من اعتماد می کنم به نیروی سازندگی و نجات بخشندگی این گل قاقوی مادر. انا بهار هم آمد، باز گل قاقو بر سر یاله ها می روید و خاطره های بچگی مرا در تفکر من عمیق می سازد. گل قاقو، گل قاقوی مادر، نجات زندگی و ارمان من، گل قاقوی مادر.